بسم الله الرحمن الرحیم. برادران، دو گروه را یا دو قسم از انسان ها را هیچ وقت فراموش نکو. وقتی که تو پولدار شدی یا وقتی که تو دولتمند شدی یا وقتی که برای تو پیش تو پیسه پیدا شد، یعنی وقتی که تو زندگی تو خوب شد، علی دست تو طرف کس دراز نیسته، دو طایفه را یا دو گروه را تو باید فراموش نکنی. یک اون نفری که واقعا اون زمان تو نداشتی، اون زمان تو نداشتی که تو کمک کرد، که تو مدد کرد و تو را تنها نیشت، اونجی دیگه علی فعلا ممکنه که تو وال پیسه پیدا کردی، ای پیسه نداره، ای را دیگه اینجا فراموش نکن. حتی اگر پیسه هم داره، بازم احسانی زور که او زمان که تو نداشتی تو او را فراموش نکن. یک دویم نه، او زن تو یا او زنی که ساعتی راه تو بوده و در مشکلات که تو ساعت داده و در تر و خشک که تو ساده شد، حالی که پیسه پیدا کردی، ایت نشنه که او را از زیاد خوب بری زن خود را فراموش کنی، بوری در عیاشیای خود مبتلا شونی، بوری در زندگی از خود مبتلا شونی، دوستی بازی های خود کست مشغول شونی. نه، زن خود کست فراموش نکنی که او زن تو که در مشکلات که تو ساعت داده و طرف تو توجه داده و که تو استاده شده. لذا امیدوارم که این دو گروه را انسان فراموش نکنه. لیکن از اول با انسان تو مونه که بعضی از انسان ها تو کشی کمک کده و والی پیسه دار شده، کم زر نام پیدا کرده و دمنی معاشره یک استیتس پیدا کرده، دیگه طرف است تو توجه نمیده. این تر کم ظرف انسان ها رو دمنی سوسایتی میگرنی، اطراف خو انسان میگرنه، منی رشته دارای خو میگرنه، منی دوستای خو انسان میگرنه. خب این تر هسته، اونها را انسان در حال چی بیله، اونها کم ظرف هسته. لیکن اگر تو اگر واقعا دیدی که که تو یک نفر کمک کرده در مشکل حالات تو حالت خوب شده، دیگه او تو فراموش نکو عزیزانی من. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.